عنوان: جوانان کهنوج و چالش‌های شغلی. در شهرستان کهنوج جوانان با چالش‌های زیادی در زمینه اشتغال مواجه هستند. یکی از مشاغل رایج در این منطقه قاچاق دام گوسفند است. این فعالیت به دلیل شرایط اقتصادی سخت و کمبود فرصت‌های شغلی به عنوان یک راه حل موقت برای تأمین معیشت انتخاب می‌شود. جوانان کهنوج با وجود استعداد و توانایی‌های فراوان به ناچار به این شغل روی می‌آورند. قاچاق دام نه تنها به معیشت آنها کمک می‌کند، بلکه نشان دهنده مشکلات عمیق‌تری در جامعه است. این موضوع نیازمند توجه و حمایت مسئولین برای ایجاد فرصت‌های شغلی پایدار و قانونی است. در این کلیپ به بررسی زندگی روزمره جوانان کهنوج و چالش‌های آنها در این شغل خواهیم پرداخت. بیایید با هم به صدای این جوانان گوش دهیم و به دنبال راه حل برای بهبود وضعیت آنها باشیم. دوستان عزیز، اگر از محتوای ما لذت میبرید و میخواهید به ما در این شرایط اقتصادی سخت کمک کنید، لطفاً کانال ما را دنبال کنید و ویدیوها را لایک کنید. هر لایک و اشتراک گذاری شما نه تنها به ما انگیزه میدهد، بلکه به ما کمک میکند تا بتوانیم به تولید محتوای با کیفیت ادامه دهیم و در کنار هم به بهبود اوضاع کمک کنیم. حمایت شما برای ما بسیار ارزشمند است و با هر قدمی که در کنار ما برمی‌دارید به تحقق این هدف نزدیکتر می‌شویم. پس با ما باشید.